من الان با عمو تماس میگیرم. الو. این شماره فعلا در دسترس نیست. لطفاً بعد از شنیدن صدای بیپ پیغام خود را بگذارید. معذرت میخوام حالا نمیتونی با عمو حرف بزنی چون تلفنش در دسترس نیست. فقط میتونی براش پیغام بذاری. شاید با خانواده‌اش تعطیلات رفته باشه. با خانواده‌اش؟ حالا جانی آخه کجاش گریه داره؟ عمو نباید همچین کاری میکرد. در روسیه دخترش حداقل باش حرف میزد. عمو نفیست همیشه همین کارو کرده. اول که مسئولیت دخترش روی دوش ما انداخت و بعدش این. تو دیگه چت شده؟ چرا گریه میکنی؟ این چه طرز حرف زدن؟ گریهش که دست خودش تو نیست. لازم نیست نگران اشکاش باشی حمزه. مامان بزرگش اشکاشو پاک میکنه. پسر من میخوام باهات حرف بزنم. بیا با من بیا. یه جور قیافتو کردی انگار به کثافت دست زدی. برو دستاتو بشور، حتی با صابون بشور. تو دستاتو حنا نکردی؟ دیشب برات حنا فرستاده بودم. نه من چرا حنا نکردی؟ باید نحسی به بار بیاری نه؟ همیشه باید دردسر درست کنی؟ حالا که گریه‌زاری راه بندازی آره؟ شهناز تو هنوز تو اتاق من نشستی؟ برو بیرون. دارم میرم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.